سلام و درود خدمت دوستان عزیز چنل دکس منتور. امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز قراره که یک صرافی رو بهتون معرفی بکنم که باهاش بتونید کار بکنید و علاوه بر این که یک صرافی عالی هست که شما افراد ایرانی بتونن که با این صرافی خرید و فروش بکنن و کارهای روزمره وارد برداشتشون تو این صرافی انجام بدن، میتونن که تا $120 از این صرافی بونوس رایگان دریافت بکنن که این بونوس رو شما میتونید حتی قابل برداشتش بکنید و از توی صرافی اون رو برداشتش بکنید. صرافی که ما قراره امروز باش کار بکنیم صرافی K6 هستش که اینجا آدرسش رو اینجا براتون اینجا بالا میذارم که میتونید استفاده بکنید. قبل از اینکه بریم آموزش رو دنبال بکنیم، حتما توی چنل تلگراممون عضو باشید که تمامی آموزشات مربوط به سبک دکس تریدینگ رو اونجا براتون قرار میدیم و واشلیست‌های روزانه‌مون رو توی این چنل سعی می‌کنیم که قرار بدیم که دوستان بتونن استفاده بکنن. خب بریم که سراغ این صرافی ببینیم که چجوریه و چگونه میتونیم که این بونوس رو از این صرافی ما دریافت بکنیم. ببینید، بعد از اینکه شما اومدید توی وبسایت صرافی با آدرسی که این بالا نشون دادم، میایید و اپ این صرافی رو از توی حالا گوگل پلی یا از توی اپ استور دانلودش میکنید و ثبت نام خودتون رو انجام میدید. من چون توی نسخه وب هستم، من ثبت نام رو توی همین نسخه وب انجام میدم، ولی شما برای اینکه بخواین احراز هویتتون رو انجام بدین، چون که احراز هویت صرافی فقط از طریق اپ گوشی صورت میگیره، ولی خب ثبت نامتون رو شما میتونید از همین وبسایت هم انجام بدید. خب من روی گزینه ساین اپ میزنم و اینجا از طریق ایمیلم میخوام که صرافی رو توش ثبت نام بکنم. از من یک ایمیلی میخواد، من ایمیل رو این بالا یه ایمیل فیک رو اینجا فعلا ساختم که ازش اینجا استفاده بکنم. ایمیل رو اینجا وارد میکنم و یک پسورد از من میخواد که این پسورد رو شما باید حتما یک پسورد قوی رو وارد بکنید که صرافی از شما قبول کنه که باید حتما از یک حروف بزرگ و بقیه حروف ارقام و یک کاراکتر حداقل باشه. خب من یه پسورد رو اینجا وارد کردم، همونطوری که گفتم یک حروف بزرگ، کلمات و ارقام و یک کاراکتر حتما باید باشه که تا از شما اون پسورد رو قبول بکنه. توی قسمت بعدی شما میتونید رفرال کد مد نظرتون رو وارد بکنید. در صورتی که از رفرال کدی که بنده بهتون میگم استفاده بکنید، توی بونوساتون خیلی سریعتر احراز تکمیل میشه و بونوساتون رو دریافت کنید و همچنین 50% تخفیف توی کارمزدهای معاملاتتون هم از این صرافی میگیرید. کدی که حالا اینجا من براتون میذارم رو میتونید استفاده بکنید و از این تخفیف هایی که گفتم میتونید استفاده بکنید. تیک قوانینش رو هم میزنم و قبل از اون ببینید دوستان، میگه توی این صرافی که ثبت نام به دلیل اینکه حالا این صرافی تازه کار هستش، میبینید که اکثر حالا کارمزدهای قسمت مختلفش صفر هستش و یکی از بهترین صرافی ها میتونه بعد از بینگ ایکس و کوین اکس همین صرافی K6 باشه که شما بتونید که استفاده بکنید و حتی شما بدون احراز هویت هم میتونید از این صرافی استفاده کنید. ولی خب احراز هویتتون رو اگر تکمیل بکنید، اون بونوس $120 هم شما میتونید که دریافتش بکنید. روی گزینه ساین اپ میزنم و اینجا کپچایی که از من خواسته رو تکمیلش میکنم. یک کدی به ایمیل من اینجا ارسال شده، من این کد رو از اینجا بر میدارم و اینجا واردش میکنم. شما حتما از یک جیمیل استفاده کنید. از ایمیل هایی که پسوند دیگه ای دارن به نظرم استفاده نکنید و از خود جیمیل برای ثبت نامتون استفاده بکنید. ببینید من همین به محض اینکه توی صرافی اومدم و ثبت نامم رو انجام دادم، ببینید اینجا برای من نیو یوزر ریوارد آورد، یعنی پاداش کاربر جدید که ثبت نام انجام داده توی صرافی. میبینید که بابت ریجستر اکانت و احراز هویت به ما $50 بونوس میده. یعنی شما همین الان اگر برید و با کارت ملیتون احراز هویتتون رو انجام بدید، به شما $50 بعد از 24 ساعت واریز خواهد کرد. $20 بابت KYC ایمیلتون و شماره که ثبت میکنید بهتون میده
و $5 دیگه هم به خاطر حالا استفاده کردن از قسمت‌های مختلف فیوچرز، استفاده کردن از قسمت اثبات دپوزیت صرافی که شما اگر $10 به صرافی واریز بکنید و یه خرید فروش انجام بدید، این قسمت هم براتون باز میشه و میتونید $10 دیگه دریافت بکنید و بعد از همین $10 رو واریز کردید، اینجا باز دوباره اگر یه معاملی باز بکنید تا حجم 200 تتر به شما دوباره $5 بونوس میده. و توی قسمت بعدی، توی قسمت فیوچر تریدینگ، شما اگر یک معامله بیاین بگیرین و اون حجم معاملاتتون به $2000 اگر ریسیت باشه به شما $10 دیگه میده. و بعد از اونم توی همون قسمت فیوچرز اگر شما یک معامله رو باز کردید و براش یک TP و SL قرار دادید، اینجا براتون $5 دیگه باز میشه. و آخرین قسمت هم که متصل کردن توییتر هستش که شما یک توییتر معتبر رو میایین وصلش میکنید به صرافی و حتما اون توییتری که میخواید وصل بکنید پروفایل و بیوگرافی خوبی داشته باشید دوستان، چون بعد از اینکه شما این قسمت رو خواستید بزنید، صرافی بعد از 24 ساعت این رو بهتون اعلام میکنه که مورد قبول شدید یا نه. و حتما پروفایل توییترتون یک پروفایل معتبر باشه که اینا چون چک میکنن پروفایلتون به چه صورت هستش و اگر ببینن اکانت خوبی باشه $20 دیگه براتون آزاد میکنن که شما بتونید از این $20 رو استفاده بکنید. این اگر سرجم اینا رو بگیریم برای یک کاربر ایرانی $120 بونوس رایگان میده این صرافی که شما میتونید با کارت ملی ایرانی حتی ایرادویت خودتون رو انجام بدید و از این $120 استفاده بکنید. برای حالا کشورهای دیگه، حالا من تست کردم برای آلمان، مالزی یا انگلستان هم بعضی اوقات هر کدوم از اینا مثلا برای قسمت رجیستر و تکمیل کردن پروفایل $100-120 میده، یعنی شاید تا $200-300 هم میداد، چون من از دو تا اکانت خودم استفاده کردم، به اکانت دیگم $120 فقط برای ایرادویتش داد. ولی خب کسی که میخواد از برای کارت ملی ایرانی استفاده بکنه همین $120 بیشتر بهش نمیده. و حتما هم توجه داشته باشید دوستان، توی این صرافی شما باید حتما از IP ایرانی استفاده بکنید. موقعی که میخواید توی صرافی ثبت نام کنید حتما IP تون ایران باشه، چون که موقع احراز هویت، موقعی که شما میخواید کشور مد نظرتون رو برای احراز هویت انتخاب کنید، اصلا ایران رو براتون نمیاره اگر با VPN باشید و با VPN ثبت نام کرده باشید. حتما با IP ایران باشه تا بتونید که احراز هویت خودتون رو تکمیلش بکنید. و یک نکته دیگه هم دوستان مد نظر داشته باشید که شما قراره که این اپ رو توی گوشیتون نصب بکنید و همین اول بهتون بگم که به شما امکان اینکه دو تا اکانت بیشتر بسازید روی گوشی اصلا بهتون نمیده و برای فقط یک اکانتتون هم شما میتونید که احراز هویت بکنید و بونوس دریافت بکنید. اگر بخواید حالا برای فرد دیگه، برای یک دوستی آشنایی بخواید این بونوس رو دریافت بکنید، حتما باید با گوشی خودش باشه و چون برای هر حساب فقط یک بار احراز هویت و بونوس رو فعال میکنه و شما یک بار میتونید از بونوس استفاده کنید. در صورتی که شما به هر روشی حالا بخواید توی صرافی شرکت بکنید و ثبت نامتون رو انجام بدید، احراز هویتتون هم شاید قبول بکنه. ببینید دوستان، میگم احراز هویتتون هم قبول شاید بکنه، اما به هیچ وجه قسمت بونوس رو بهتون نمیده و این بونوس ها رو براتون رد میکنه و نمیتونه از بونوس استفاده کنید. پس روی هر گوشی فقط یک بار احراز هویت انجام بدید و بونوستون رو دریافت بکنید. این بونوس هم بعد از 24 ساعت که این تسکایی که بهتون داده رو انجام دادید، اینجا براتون دقیقاً میاره. بعد از 24 ساعت که دریافت جایزه رو میزنید، زبان فارسی هم این صرافی داره، روی دریافت جایزه میزنید و این تسکایی که براتون زدید رو انجام میدید و به حسابتون واریز میشه. توی قسمت اثبات براتون، توی قسمت فیوچرز براتون واریز میشه و اونجا حالا میتونید که برید از قسمت فیوچرزش معاملات خودتون رو انجام بدید. این $120 که به شما صرافی میده فقط برای ترید کردن هستش دوستان. ببینید شما باید ترید بکنید توی صرافی با استفاده از اون $120. با هر لورجی هم که دوست داشتید میتونید که انجام بدید اون $120 رو. و
اگر حالا این $120 سودی بهش اضافه بشه، شما اون سوده رو شما میتونید برداشت بزنید، ولی خب اگر ضرر بشه از اون $120 کم شه. پس شما اینجا هیچ گونه ضرری نمیکنید و اگر قرار باشه سود بکنید، یه پول رایگان انگار صرافی فقط بهتون داده، به کاربرای جدیدش داره میده و واقعا یه فرصت خیلی خوبی برای مخصوصا دوستانی که سرمایه الان ندارن یا سرمایه کمی دارن و میخوان که سرمایه برای خودشون جمع بکنن. واقعا این صرافی کمک خیلی بزرگی به ایرانی‌ها کرده که میتونید ازش استفاده بکنید، از این فرصتی که بهتون داده. بابت هر ایرادویتی که شما انجام بدید $120 بهتون پاداش میده که شما اگر بیاین حالا روی مثلا بیت کوین یا هر رمزی که اینجا داره و واقعا هم خیلی ارزهای زیاد این صرافی داره و حجم خوبی هم داره برای کارهای روزمره، هم حتی میتونید ازش استفاده بکنید و شما حتی اگر ایرادویت هم نکنید میتونید از این صرافی استفاده بکنید. میتونید بیاید با هر لورجی که دوست داشتید اون $120 رو استفاده بکنید. معمولا حالا اگر بتونید پوزیشن خیلی خوبی رو بگیرید، 4 بار 5 بار اگه پوزیشن رو بگیرید، میتونید که اون $120 رو کاملا آزاد بکنید و بتونید که سودتون رو برداشت بزنید. فکر نمی کنم دیگه قسمت دیگه مونده باشه. من کامل حالا سعی کردم که قسمت پاداش اینا رو بهتون بگم و پاداش هم به قسمت فیوچرز براتون واریز میشه. بعد از اینکه حالا خواستید سودتون رو برداشت بزنید، از قسمت ترانسفر شما میتونید که بیاین از فیوچرز به اسپات انتقال بدید و از اونجا هم به صرافی مد نظرتون برداشتتون رو انجام بدید. حتما هم دوستان بعد از اینکه توی صرافی ثبت نام کردید، از قسمت سکیوریتی، توی قسمت امنیتش حتما گوگل اتنتیکیتور و شماره تماس همون ایرانیتون رو اینجا وارد بکنید و اونجا این تسکایی که هست رو انجام بدید تا برای ایرادویت توی این قسمت دومش که بهتون گفتم، چون دو قسمت بعدیش که $20 بهتون بونوس میده، از شما اون موبایلتون و گوگل اتنتیکیتور که بهتون گفتم رو حتما باید فعال کرده باشید که این قسمت رو بهتون جایزش رو بده. این تمام چیزی بود که این صرافی داشت و شما میتونید که خیلی راحت از این صرافی استفاده بکنید، هم برای کارهای روزمره‌تون هم از این پاداشش استفاده بکنید. واقعا فرصت خیلی خوبیه که بتونید ازش یک سرمایه خیلی خوبی در بیارید. من گاهن دیدم توی گروه‌های مختلف تونستن بالای $1000 $2000 هم از این صرافی در بیارن و هر اکانتشون حداقل $200-300 تونستن پولشون رو برسونن با استفاده از همون $120 که بهشون داده و تونستن که سرمایه خیلی خوبی رو بگیرن. امیدوارم که این آموزش براتون مفید واقع شده باشه. ببینید دوستان، برای ایرادویت مدارک خب خیلی از دوستان میخوان که روی گوشه‌های مختلف حالا تست بکنن و حالا میخوان که مدارکی داشته باشن که ایرادویت خودشون رو انجام بدن. اگر حالا جای معتبری حالا خواستید که برای ایرادویت با مبلغ کمتری براتون مدارک هم کارت ملی برای کشورهای مختلف خواستید براتون آماده بکنه، توی اکانت پشتیبانی پیام بدید و اونجا من بهتون راهنمای لازم رو میکنم که از کجا میتونید که این مدارک رو تهیه بکنید با کمترین قیمت که بتونید توی این صرافی حالا با مدارک دیگه هم که خریداری میکنید اینجا ایرادویتتون رو انجام بدید و بتونید که پاداش این صرافی رو دریافت کنید. به نظرم واقعا یک فرصت خیلی خوبیه، حتما ازش استفاده. ببینید دوستان، زمانی که شما اومدید و اپ صرافی رو اومدید دانلود و نصب کردید، احتمالاً برای اینکه شما با آی پی ایران اومدید و ثبت نامتون رو انجام دادید، همون اول براتون زبان فارسی رو داره. از این قسمت حالا توی صفحه اصلی روی قسمت جایزه اگر بزنید، روی همون صفحه‌ای که الان بودیم براتون میاد جایزه کاربر جدید و اینجا میتونید که اون تسک رو انجام بدید و برای اینکه بخواین بیاین و ایرادویت خودتون رو انجام بدید، از قسمت پروفایل بالا میتونید بیاید و روی قسمت تایید کنید بزنید و اینجا روی تایید ایرادویت مجدد بزنید. اینجا از شما کشورتون رو میخواد که وارد بکنید. کشور ایران رو میتونید بیاید سرچ بکنید که براتون بیاره. من ایران رو اینجا زدم، میبینید که ایران رو برام آورد و روی ایران اگر بزنم میگه نوع مدرک شناساییت رو انتخاب بکن. من میذارم روی همون کارت شناسایی، کلا فقط یه نوع مدرک قبول میکنه، فقط هم کارت شناسایی.
ببینید دوستان، توی این قسمت که نوشته شده نام خانوادگی، شما حتما باید طبق همون چیزی که روی کارت ملیتون نوشته شده باید این رو وارد بکنید و به فارسی هم حتما وارد بکنید. اینو مد نظر داشته باشید که حتما اینا رو به فارسی وارد بکنید. به عنوان مثال من اینجا میام و نام خانوادگی رو وارد میکنم و به این صورت باید کامل باشه. شماره مدرک شناسایی هم که همون شماره ملیتونه اونم اینجا واردش میکنید. تاریخ تولدتون، ببینید دوستان تاریخ تولد رو شما باید اینجا به میلادی وارد بکنید. شما اگر برید توی گوگل بزنید تبدیل تاریخ، براتون یک سایتی میاد، اونجا شما میتونید که تاریخ تولدتون رو بدید و به میلادی اون رو تبدیلش میکنه و شما اینجا میاد و همون تاریخ میلادی رو اینجا وارد میکنید و روی تایید میزنید. بعد از اینکه حالا تایید رو زدید، بذارید حالا من یک عددی رو اینجا وارد بکنم. اینجا حالا توی این قسمت یک عکس از جلوی مدارک شناساییتون، از جلوی کارت ملیتون میخواد و توی قسمت پایینی هم از پشت کارت ملیتون یک عکس میخواد و روی ارسال که بزنید معمولا طی 1 ساعت 2 ساعت آینده جوابش براتون ایمیل میشه و شما میتونید که اونجا ببینید که صرافی ایرادویتتون رو قبول کرده یا نه. و بعد از اینکه ایرادویتتون تکمیل شد 24 ساعت زمان میبره که شما اون قسمت جایزه که حالا بهتون گفتم $50 میده رو 24 ساعت زمان میبره که براتون تایید بکنه و براتون درجه جایزه رو میاره و شما روی درجه جایزه که بزنید براتون مستقیما به حسابتون وارد میشه که میتونید برید و از قسمت فیوچر صرافی تریداتون رو انجام بدید. براتون مفید واقع شده باشه. هر سوالی داشتید میتونید که توی اکانت پشتیبانی بپرسید، من پاسخگو هستم. روز خوبی داشته باشید دوستان. توی کانال تلگرام حتما عضو باشید. یا علی، فعلا خداحافظ.